درس امروز ریاضی جمله تقریب به فارسی یعنی همان تقریباً است. مثلا عدد 4/352 با تقریب کمتر از 1/10 میخواهیم گرد کنیم. یعنی خلاصه نویسی. خب 1/10 را پیدا میکنیم. 1/10 1/100 1/1000. پس 1/10 روی عدد 3 قرار گرفته. بعد از 3 5. چون 5 حد فاصله بین 0 تا 10 چه به 3 اضافه کنیم چه اضافه نکنیم فرقی با هم نداره که با علامت تقریب میشه 4/3. پس این مختصر نویسی شد و از کلمه 52 دیگه صرف نظر میشه. خب مثال بعدی 3/215 3/215 475 کاما 475. اگر اعشار را حذف کنیم کاما بذاریم این عدد خونده میشه 3,215,475. اگر بخوایم با تقریب کمتر از 1/100 گرد کنیم 1/100 را پیدا میکنیم. چون در این جمله 1/100 وجود ندارد ما براش عدد 372 را قرار میدیم و 1/100 را پیدا میکنیم. 1/100 روی کلمه 7